توی هنر ایران هنر سنتی یه مسیر میره، هنر مدرن یه مسیر دیگه. هنری که از غرب وارد شده کاملا یه راه دیگه میره، هنر سنتی. این دوتا تقریبا هیچ موقع با هم تلفیق نشدن. خیلی از نقاشایی که مدرنیست بودن یه تلاشی هم روی مینیاتور در یه دورای، از همه‌شون مثلا یه دونه تابلو هست، یه سعی، یه سروی کشیدن، یه تلاشی کردن، ولی بنیادی نرفتن داخل فضای مینیاتور بشن. یکی از کارهایی که خود من انجام میدم اینه که در ساختار کل مینیاتور یه تغییراتی به وجود میارم، ولی یه چیزایی رو ازشون الهام میگیرم، اما ساختارش و تکنیکش و یه بخشیش رو از مینیاتور استفاده میکنم. اون قلمگیری ها و اون ریزه‌کاری ها و نمیدونم همه اینا. پاکستانی‌ها مدرسه هنر درست کردن برای خودشون، مدرسه هنر سنتی هم داشتن، اینا با هم تلفیق شدن. یک سری از آرتیست‌های پاکستانی که خیلی هم از ما جوان‌ترن ولی خب شانس آوردن به موقع قبل از ما ارائه شدن در کشورهای دیگه، مخصوصا آمریکا، به اسم خانم مثلا شهزیا سکندر، عمران قریشی و خیلیای دیگه. اینا اومدن تو مینیاتور همون یه نگاه متفاوت کردن، تکنیک مینیاتور رو یاد گرفتن ولی تکنیک هنر غربم یاد گرفتن، نگاه به هنر غربم یاد گرفتن، یه تفاوت‌های عمده ایجاد کردن توی مینیاتور. و چون تکنیک مینیاتور رو داشتن و یه نگاه دیگه داشتن و فضاشون سنتی نبود، اینا خیلی با استقبال مواجه شدن و الان کاراشون در جاهای خیلی خوب توی آمریکا، در موزه ها، در گالری ها، در جاهای خیلی خوب ارائه میشه. ما اینجا این کار نکردیم. مدرنیستای ما، مینیاتوریستای ما رو رد کردن با شدت و حدت. یعنی همیشه گفتن که اصلا این راه بن‌بسته و فاجعه است، اصلا نباید رفت، بی توجه به اون تکنیک سخت، تکنیک خوب و زحمتی که اونا میکشیدن. اونا هم گفتن اصلا این که یه سهلنگاریه و یه کار بی‌معنیه و اصلا ما با مدرنیسم کاری نداریم. معمولا خیلی سخت میشه با اینا یه میز گرد گذاشت، معمولا خیلی سخت میشه با هم صحبت کرد. مثلا توی داوری‌ها هرگز اینا کسی رو از مینیاتور نمیبرن، اونا کسی رو از هنر مدرن نمیبرن. این ماجرا باعث شد که این دوتا راه کاملا اینطوری بره. در نتیجه ما توی مینیاتور همونجوری تو اون فضای سنتی خودمون موندیم. یه نمایشگاهی کار کردم چند سال پیش، فکر میکنم 8 سال پیش، 9 سال پیش، اسمش بود جلوه های نگارگری در هنر معاصر ایران. 6 ماه روی این من مطالعه کردم، کار کردم و تقریباً 200 تابلو جمع کردم از 70 نقاش که اینا هر کدومشون به نوعی تحت تاثیر مینیاتور یه بخشایی از کارشون با مینیاتور ارتباط برقرار می‌کرد. از تقریباً 70 سال پیش از مکتب تهران که دوباره مینیاتور یه جوری احیا شده بود، از اون کارام آوردم گذاشتم تو موزه امام علی بود، تو 3 طبقه، یه طبقهش مینیاتورای سنتی بود، بعد طبقات بعد میرفت روی آرتیستایی که مثلا مثل مسلمیان، مثل امین نظر، حتی در یه جای محجوبی نامی پتگر یه سری منظره داشت، تحت تاثیر مینیاتور کار کرد و خیلی کارهای جذابی بود. و خیلی از آرتیستای دیگه، آیدین آغداشلو و خیلی های دیگه که هر کدوم با یه بخشی از مینیاتور رابطه برقرار کرده بودن و اونو یه جوری متحول کرده بودن، تو کارشون آورده بودن. بعضیا دوره‌ای برداشت کرده بودن، بعضیا یه بخشایی رو برداشت کرده بودن. اون نمایشگاهی بود که من خیلی دوست داشتم که یه همایشم کنارش گذاشتم، ولی حتی این نمایشگاه زیاد جدی گرفته نشد، بهش بها داده نشد، کاتالوگش هم اصلا در نیومد چون مدیر عوض شد متاسفانه. در حالی که خب از جاهای مختلف، از موزه ها، از خیلی جاها این کارا رو من جمع کرده بودم و دلم میخواست که این یک نمایشگاه آموزشی باشه. ما یه نگاه بکنیم، اصلا ببینیم که واقعا کیا چه سعی کردن، چرا کردن، موفق بودن، نبودن، چطوری این اومده توی، چون این یه بخش مهمیه توی هنر ما و ما نمیتونیم همیشه اونو انکار کنیم. میدونیم با انکار کردنش به هیچ جا نمیرسیم، باید روش تحلیل کنیم و کار کنیم.
هنر ایران به نظر من حرف برای زدن داره. خیلی ناامیدن نسبت به موقعیت هنر معاصر. من اینطوری نیستم. من فکر میکنم که ما هنر خوبی داریم، توی جوونامون هم افراد با استعداد و با پشت و کار و خلاق داریم، تکنیک خوب دارن، فکر خوب دارن. توی دوره گذار هستیم. اون دوره گذار برای عده سخته، برای خود ما هم سخته، برای اینکه اساساً هنر یک ارزش مادی قوی پیدا کرده که قبلا نبوده. خود این همیشه با خودش اشکالاتی میاره ولی یه حسنایی هم داره وارد فضای حرفه‌ای میشه. ما تمام مدت نمیتونستیم توی فضای رمانتیک باقی بمونیم، به هر حال باید با دنیا حرکت کنیم، بریم جلو. نقاشی حرفه‌ای هم همه این چیزا رو، هنر حرفه‌ای هم همه این چیزا رو با خودش داره، همه این حواشی رو، همه این ابعاد منفی رو، ولی مثبتش هم داره. باید عبور کنیم ازش دیگه. حالا یه عده‌ام این وسط صدمه میخورن، یه بخشی از هنرم صدمه میخوره، ولی خب همه بقیه دنیا هم این دوره رو طی کردن دیگه، ما هم باید طی کنیم. من خیلی به این تلفیق نیروی جوون و کسی که تجربه داره و سنی ازش گذشته اعتقاد دارم، چون فکر میکنم که خودم هم وقتی خیلی جوان بودم با آدمایی که از خودم خیلی بزرگتر بودن دوست میشدم، خیلی دوست داشتم، برای اینکه خیلی چیزا ازشون یاد میگرفتم و الانم خیلی چیزا از جوونا یاد میگیرم. برام خیلی جذابه این، چون فکر میکنم که اینا در کنار هم ارزشمنده. اینکه فقط ما با یه نسلی، فقط با یه سری آدم معاشرت کنیم، این هیچی به ما یعنی کافی نیست. باید با سنای مختلف در ارتباط باشیم. اون عالم جوونا، اون امیدشون یا ناامیدیشون یا انرژیشون یا این تلاشی که میخوام بکنن، اینا همه برای من خیلی جذابه. به یاد میارم که خودم هم همین سعی رو داشتم میکردم، یا حتی یه جمله یه آدمی که پخته بود چقدر برای من ارزش داشت، یا یه آدمی که دست منو گرفت از اینجا به اینجا برد چقدر برای من ارزش داشت. پس برای من این کار شده، منم این دینو دارم که برای کسای دیگه انجام بدم. ببینید، ما یه نسل آرمانگرا بودیم، نسل امروزه یه نسل عملگراست که اصلا خب موقعیت و طبیعت و فضا و موقعیت جهانی و موقعیت خود ایران اینو ایجاب میکنه. در هنرم اگه بخوام بگم، ما همچنان خیلی آرمانگرا بودیم، چون گفتم همونطور که گفتم بهتون، هم اون موقع که ما وارد هنر شدیم اصلا کسی درآمدی نداشت توی نقاشی. معمولا نقاشای خوبمون هم یه کار دیگه هم میکردن، درس میدادن. اصلا حرفه‌ای یکی فقط نقاش باشه کم بود تو نقاشا. اگرم بود شرایط مالیش خوب نبود، یا اگه خوب بود مثلا بک‌گراند خانوادگی مالی خوبی داشت که خوب بود. ولی کسی جز بعضیا توی مینیاتور، مثلا آقای فشیان هم موقع فروششون خیلی خوب بود، ولی تو نقاشی مدرن قیمتا اصلا اونطوری نبود که بگیم یه زندگی رو میشد باش اداره کرد. ما با اون دیدا وارد شدیم، اصلا فکر درآمد نمی کردیم از نقاشی. 10 سال هیچ اتفاقی توی تجسمی ایران جز یک نوع نقاشی که در خدمت در واقع بیان منویات انقلاب یا جنگ بود که از طرف دولت حمایت می شد، دیگه نقاشایی مثل ما که اگر که حالا جنگ یا انقلاب یه مسئله ملی بود، مال ما هم بود، اینطوری نبود که مال یه عده خاص بود، ولی ممکنه یکی نخواد که اینو تو هنر بیان کنه، مثلا تو هنر بخواد یه چیز دیگه بیان کنه، کلی‌تر بیان کنه. هنرمندایی که مثل ما یه موضوع دیگه ای رو داشتن بیان میکردن به این شکل، ما تحت هیچ حمایتی قرار نمی گرفتیم، چون فضا هم یه فضای سخت بود. بنابراین اصلا ارائه کردن کارمون همه اینو با مشکلات جدی مواجه می شدیم. بعد از یه دوره‌ای که تا حدودی و اصلا قوانین سخت داشتیم برای خارج کردن کارا از ایران، برای که مثلا همون موقع که می‌خواستیم کار خارج کنیم اصلا خیلی دردسر داشتیم. هرگز برای انفرادی که نمیتونستیم 5 تا کار میتونستیم خارج کنیم. بعد در نتیجه موقعیتایی هم ساخته نمیشد که خارج از ایران بتونیم نمایشگاه بذاریم. اون 10 سال که اصلا یعنی سالهای مهم زندگی ما بود از نظر فرم گرفتن و شکل گیری و همه این چیزا، یه جورایی در یک فضای کاملا بسته سپری میشد. بعد از اونم که بعد از جنگم که سازندگی و اینا شروع شده بود، بازم هنوز بیرون از ایران اون ارتباطا به اون شکل برقرار نمیشد، خیلی مختصر بود، بازم برای ما نبود. از یه تاریخی به بعد که کم کم فضا باز شد و
این مراودات شروع شد، موزه هنرهای معاصر فعال شد، کم کم یه نمایشگاه‌های بیرون از ایران شروع شد، ولی انقدر امکانات هنوز محدود بود و ارتباطای فضای هنری ایران با بیرون از ایران قطع بود که نمایشگاه خیلی مثلا بگم درخشانی هم حالا برگزار بشه نمیشد. نقاش قبل از ما که نقاش شده بودن و اسم داشتن و موقعیت داشتن، اونا یه دوره نسبتا خوبی رو قبل از انقلاب گذرونده بودن، شهرت خودشون رو به دست آوردن، درباره‌شون نقد نوشته شده بود، بیرون فرستاده شده بود، کارشون در خیلی از جاهای بی‌نالا یا خیلی جا شرکت کرده بودن. نسل ما که درست با انقلاب در واقع از دانشکده فارغ التحصیل شده بودیم و تازه داشتیم کار میکردیم، ما فقط تو روزنامه و اینا که اصلا مطرح نمیشدیم، مثلا فقط این میدونست اون نقاش داره اونجا کار میکنه، این نقاش داره اینجا کار میکنه، اون نمیدونم کارش فروش میره. وقتی که کم کم این نمایشگاه‌های بیرون از ایران شروع شد، این مسئله هم شروع شد که اون کسایی که از اون ور میمدن هی میخواستن کار ببرن اینا، همش به این توجه میکردن که نقاشا نسبتا جوون باشن. ما دیگه رفته بودیم توی سن میان سالی که باز شامل ما نمیشد. حالا این نقاشایی که الان هستن اینا به قیمت فکر میکنن، به شیوهی که دارن کار میکنن فکر میکنن. اگر یه کار میره تو حراج و خوب فروش میره، به این فکر میکنن که آیا بهتر نیست اونجوری کار کنم. اینا یه خوششانسی یه بدشانسی نسبت به ما دارن. خوششانسیشون اینه که این شانس رو دارن که کارشون بره خارج از ایران، بره تو گالری خوب و یه آینده خیلی خوب برشون ساخته بشه. بدشانسیشون اینه که ممکنه محدود بشه نوع نقاشیشون، یعنی دیگه آزاد نباشن در درون خودشون اون چیزی که میل دارن. برای اینا اون محدودیته، یعنی نگرانن که چجوری کار کنن که کارشون هم فروش بره هم خارج از ایران بره. این تفاوت نسل ما با نسل جدید. ما اصولا تاریخ هنرمون اینجوریه، خیلی وقتا قطع میشه دوباره وصل میشه دوباره قطع میشه، چون حرکت‌های سیاسی یا اجتماعی که اتفاق میفته معمولا یه بخشی رو انکار میکنه، دوباره یه بخش دیگه دوباره از سر شروع میکنیم. قبل از انقلاب 5 دوره فکر میکنم 5 دوره بینال داشتیم، ولی وقتی دوباره اومدیم بینال درست کنیم دوباره شد بینال اول بینال دوم، در حالی که توی اروپا یا تو هر جای دیگه جنگ اتفاق افتاده، حکومت ها عوض شدن، خیلی چیزا شده، بینال ونیز سر جاشه، مثلا جشنواره کن سر جاشه، چیزی عوض نمیشه، یعنی دوباره نمیان از یک شروع کنن بیان جلو. این گسستا اساساً هم تو هنرمون هم برنامه اجراییمون هم پروژه‌ای که داشتیم همیشه اتفاق میفته. توی فرسکایی که باقی مونده از دوره صفویه و اینا توی اصفهان، نقاشی واقعاً زیبا، خیلی وقتا ما میبینیم که روی اینا رو گچ گرفتن یه نقاشی دیگه کردن. من همیشه از خودم سوال میکنم این همه جا تو دنیا هست، این همه دیوار تو دنیا هست، مگه فقط همین قدره که ما همون نقاشی به اون خوبی رو پاک کنیم، یعنی روش گچ بگیریم یه نقاشی دیگه بکشیم؟ یا مثلا یه موقع روی آجر بسیار زیبا گچ گرفتن کاشی کردن، یا کاشی زیبا رو گچ گرفتن آجر کردن، تو معماریامون هست. این یه خود خصلت ما رو نشون میده. ما اگر بخوایم بگیم هر دوی ایناییم باید چیکار کنیم؟ اگه رویی رو پاک کنیم اون رو از دست میدیم، قبلی رو نگه میداریم. اگه رویی رو بخوایم نگاه کنیم قبلی رو از دست میدیم. این به نظر من یه کار نمادینه. هر چیز خوب و بد و همه رو پاک، یعنی یه گچ می‌کشیم روش، دوباره اثر یه چیز دیگه روش نقاشی می‌کنیم و اونو برای آیندگان یه رنج درست می‌کنیم که اونا ندونن که کدومو انتخاب کنن. این در مورد تمام مکتبایی هم که داریم اتفاق افتاده. از جهات مختلف به این نتیجه رسیدم که باید خودم باشم و اون کاری رو انجام بدم که خودم بهش اعتقاد دارم. اگه بخوام رعایت یه موضوعی رو بکنم به خاطر کسی، به خاطر چیزی، به خاطر جریانی، به خاطر یه موضوعی، یا بترسم که این کارو بکنم یا فکر کنم که این کارو بکنم مقبول میفته، نه، این در نتیجه همیشه حس کردم که هر چقدر راستگوتر باشم بهتر. بزرگترین آرزوی من اینه که سالم باشم و تا آخرین لحظه کار کنم.